کریستیانو رونالدو یکی از پرحاشیه‌ترین ها در دنیای فوتبال است. از فرار مالیاتی تا اتهام اذیت جنسی، خبرهای زیادی را در مورد او شنیدیم که در این ویدیو بهش میپردازیم. کریستیانو رونالدو در 5 فوریه سال 1985 یا هم 16 بهمن سال 1164 در میان خانواده فقیر متولد شد. رونالدو خودش در مورد علاقه‌اش به فوتبال در کودکی میگه به قدری عاشق فوتبال بوده که اگر توپی رو هم در اختیار نداشته با درهم کردن لنگ جوراب‌هایش خود رو سرگرم می‌کرد. رونالدو برادری به نام هوگو و 2 خواهر به نام‌های آلما و کاتیا دارد. پدرش نام رونالدو را از روی نام رئیس جمهور ایالات متحده کشور آمریکا برگرفته است. پدر رونالدو به دلیل بیماری کبد ناشی از اعتیاد به الکل در سپتامبر 2005 و زمانی که رونالدو 20 سال داشت درگذشت. رونالدو اعلام کرده که الکل نمی‌نوشه و خبر روزنامه دیلی میرر مبنی بر مصرف زیاد الکل در هنگام بهبودی مسمومیتش در ژوئیه 2008 افترا بوده است. در اکتبر 2005 یک ماه پس از مرگ پدرش، رونالدو به اتهام تجاوز جنسی به زنی در هتلی در لندن بازداشت شد و با قید بستگی آزاد شد. رونالدو این اتهام را تکذیب کرد و در نوامبر 2005 کریستیانو رونالدو در اسکاتلند یارد به دلیل ناکافی بودن مدارک از این اتهام تبرئه شد. رونالدو در بیانیه اعلام کرد من همیشه بر بیگناهیم تاکید داشتم و خوشحالم که این ماجرا تمام شد تا بتوانم روی بازی کردن در منچستر یونایتد تمرکز کنم. رونالدو در 17 ژوئن 2010 پدر شد. پسر رونالدو کریستیانو نامیده شد و خانواده‌اش نام مستعار کریستیانینو را بر روی او گذاشتند. او در ایالات متحده به دنیا آمد و رونالدو اعلام کرد که حضانت کامل وی در اختیار اوست. رونالدو هرگز به صورت عمومی هویت مادر پسرش را فاش نکرده است. رونالدو در سال 2010 رابطه‌ای را با گرینا شاک آغاز کرد. این زوج در ژانویه 2015 به رابطه خود پایان دادند. کریستیانو رونالدو در سن 23 سالگی نخستین توپ طلای خود را دریافت کرد و در سالهای 2013 و 2014 دومین و سومین توپ طلای خود را کسب کرد. رونالدو در سن 28 سالگی 400 گل خودش در رده حرفه‌ای را به ثمر رساند. او نخستین بازیکنی است که 4 کفش طلای اروپا را در کارنامه دارد. رونالدو به عنوان بهترین بازیکن تاریخ فوتبال پرتغال معرفی شده. همچنین رونالدو به همراه منچستر یونایتد و رئال مادرید جام‌های زیادی کسب کرده است. شاید فکر کنه که رونالدو که یکی از ورزشکارترین افراد جهانت باید بدنی سالم داشته باشد، اما واقعیت چیز دیگری است. در گفتگویی که در سال 2009 با او انجام شد، او اعتراف کرد که در سن 15 سالگی یک عمل قلب داشته است. در دوران نوجوانی زمانی که رونالدو می‌دوید، ضربان قلبش به شدت بالا می‌رفت. روحیه بشردوستی و خیرخواهانه رونالدو بر هیچ کس پوشیده نیست. به عنوان مثال در سال 2014 زمانی که او شنید پسری 10 ماهه برای عمل مغز خود به پول احتیاج دارد، نه تنها کفش و لباسهای ورزشی خود را فروخت، بلکه چکی به ارزش $83,000 را امضا و پول لازم برای عمل آن پسر بچه را فراهم کرد. در سال 2014 کریستیانو رونالدو به عنوان پردرآمدترین بازیکن جهان انتخاب شد. درآمد ناخالص وی در آن سال از حقوق و پاداش و سایر درآمدهای خارج از زمین او $73 میلیون بود. رونالدو در سال 2017 نیز از منابع مختلف درآمدی $93 میلیون به دست آورده است. تعداد خیره کننده دنبال کننده های این ورزشکار پرتغالی در شبکه‌های اجتماعی نمونه از حقایق شگفت‌انگیز زندگی اوست. رونالدو همکنون بیش از 700 میلیون دنبال کننده در پلتفرم‌های مختلف دارد. او از صفحه شخصیش برای ارتباط با هواداران، تبلیغ فعالیت‌های نیکوکارانه و تبلیغ برند شخصیش استفاده می‌کند. در ادامه باید منتظر باشیم و ببینیم آیا خروج رونالدو از فوتبال اروپا و پیوستنش به النصر عربستان می‌تواند بر میزان محبوبیت و تعداد دنبال کننده‌اش در شبکه اجتماعی اثر بگذارد یا غیر. کریستیانو رونالدو مهاجم سابق رئال مادرید با اختلاف ثروتمندترین بازیکن فوتبال است. دارایی خالص او نزدیک به $1 میلیارد تخمین زده شده است. او سالانه فقط $125 میلیون از حقوق فوتبالیش و تاییدیه‌هایش درآمد دارد. او همچنین صاحب یک مجموعه عظیم املاک و هتل‌ها است. ویژگی‌های خانه ایتالیایی رونالدو: حفاظت عالی از حریم خصوصی خانه کریستیانو رونالدو از نقاط برجسته خانه او است. ویلا از طریق یک مسیر خصوصی طولانی که به شدت توسط نیروهای امنیتی محافظت می‌شود به جاده اصلی متصل می‌شود. همچنین این عمارت توسط مناظر تماشایی احاطه شده است. یک طرف اقامتگاه چشم‌اندازی به تپه‌های دیدنی و یک رودخانه دارد، در حالی که
پاریس یکی از آنهاست و خانه‌اش یکی از بزرگترین خانه‌های این مجموعه است، جایی که گرت بیل، ادن هازارد، تونی کروس، دیگو سیمونه و زینالدین زیدان نیز خانه‌هایی در آنجا دارند. جدیدترین خانه کریستیانو رونالدو در منچستر. رونالدو پس از بازگشت خود از یوونتوس به تیم منچستر یونایتد تصمیم گرفت تا یک خانه مجلل فول امکانات را در شهر منچستر برای خود و خانواده‌اش خریداری کند. این عمارت از همه لحاظ عالی است. این خانه مجلل دارای 7 اتاق خواب که هر کدام سرویس بهداشتی جداگانه دارند، یک سینمای خانگی شیک و بزرگ، استخر، سونا و همچنین یک باشگاه خانگی با تمام لوازم است و همچنین این خانه دارای یک تیم امنیتی شامل 6 نگهبان در نقاط ورودی و خروجی خانه است. درآمدهای چند صد میلیون دلاری این امکان را به کریستیانو رونالدو داده تا بتواند خاص‌ترین و گرانترین خودروهای جهان را به گاراژ خانه‌اش بیاورد، از بوگاتی‌های تک و خاص گرفته تا بنز و فراری. همه این خودروهای لوکس زیر پای اسطوره فوتبال جهان قرار دارند. البته بوگاتی بیشترین سهم را در فهرست 10 خودروی معروف کریستیانو رونالدو به خود اختصاص داده است. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اگر میخواهید از فکت‌های باور نکردنی و عجیب با خبر بشید، ممنونم